علیکم دوستا، امیدوارم جور صحتمند و سلامت باشین. دوستا از لغنواز هستم، خوش آمدین در یک برنامه نو. متی خودم خبر دارین در هزارتان بسیار در کویت شهر یا بلوچستان بگم بسیار هیوی رینفال شده، بسیار بارش ده، تعداد زیاد بوده و بسیار جای کسته سیلاب هم آمده که آو زیاد شده بود و سیلاب آمد دیگه. کندیشنی هزارتان را میخوایم چند رودا را برایشون نشان بدم. سرسبکایی است دیگه. 2 روز 3 روز گذشته که بسیار هیوی بارش بوده دیگه. قد از ما باشیم تا آخر را دیگه ما مسخانه رایی شدیم که بریم سن طرفی رودا را تو کنیم و برای شما ویدیو بگیرم و شما ویدیو را تاخیر تو کنیم. و دوستایی که وایس آف وزاره نیز سابسکرایب نکرده، شما میتونین که سابسکرایب کنین و بچن زنگوله را دین تا که هر برنامه از ما در سر وقت بلشون برسه. قد از ما باشین تا آخر. خب دوستا، ما برابر شدیم و در گلی اتحاد حاجی خان هستیم که گلی در نام گلی سیمیتی مشهور است. اور این گلی چرا در نام گلی سیمیتی یا گلی اتحاد حاجی خان یاد میشه؟ به خاطر از که قومای از این گلی یا خانه‌ای که در این گلی آباد است تمام شی رفت پیش 2 پارتی در زمان که کلانترین پارتی بوده که یالم است، پیش MWM و SDP. وقتی که پیش MWM و SDP رفت گفت مو گلی مو بسیار خراب است، واقعا هم گلی بسیار وضع چی خسته بوده، خصوصا وقتی که بارش میشد در این گلی. اگر مردم از این گلی میومد پاک در مابین گلی میشت پایش تقریبا 3 ناخو 4 ناخو در بین گل گرم رفت. هر کس دوکریم که گلی ولر کی گلی به سر سرشته است، گلی خرا پیش خانه پخته نمیتونه دیگه. در این سلسله قوما پیش MWM و پیش MWM رفته که در زمان آقا رضا منیستر بوده. آقا رضا وقتی که کوی کرد در این گلی وقتی آقا رضا آمد 2-3 خانه بلش لکای بود SDP دیگه. آقا رضا گفت که گلی از SDP است، گلی رو پخته نمونه. و همچنان وقتی که دوستا پیش هزاره دموکراتیک پارتی رفته که در زمان نبوده، هزاره دموکراتیک پارتی در اقتدار نبود یا وزیر نداشت، اونا گفت والله مو فند نداره از او خاطر پخته نمیشه دیگه. قوما از این گلی خودگون چی تصمیم می گرفت که پیسه جمع کنه، همین گلی را جور کنه، پخته کنه، سیمیت کنه تا که همین مردم وقتی که در بارش از این تیر میشه اذیت نباشه و خود گلی در عذاب نباشه. از او خاطر اینا گلی را سیمیت کرد و ناگفتنم نه که گلی بلده خو باز دوباره پیسه جمع کرد. یک دونه ترانسفورمر گرفت که 250 وات است به خیال ما دیگه. او رو گرفت تا که برق و غیرش هم سیت شونه. از او خاطر گلی را در نام گلی اتحاد حاجی خان موگه. و یک چیز دیگه که ما بین از گلی دوباره برنامه تیار شد یا تصمیم گرفت که بلده از گلی کنه. خود گلی والا تصمیم گرفت که درخت بیره بشینه ما بین از گلی تا که بتونه امی گلی را یکم بندتر کنه، خوبتر کنه. از اون سلسله گلی کسا دوباره درخت و غیره برای خشانده که تازه درختایش هم بلق کرده، بهار است که خودتون خبر دارین دیگه. ما رسیدیم بله روڈ نیو هزاره تاون که مری کالنی گفتم شد ویالی نیو هزاره تاون موگه. هم دی خودتون خبر است وقت که بارشات میشه همی سیمیتا یا خیر وقت کمی گلیارمون یا رودا را که خیر کرده این رودا کسی بسیار زود خراب میشه، کوالتی ریگ و غیره که استعمال میشه. شما خودتون روی میگرنین که رودا در یک بارشا وقت خراب میشه. هر MP که ما بین علاقه کار کرده مطلب کارشی کوالتی نداشته بوده و شما خودتون در بارشات دوستایی که ما بین کویت شهر آباد است شما خودتون میگرنین که رودا بسیار در حال خسته است و بسیار زود خراب میشه بارشات دیگه. روی درویشون ویدیو است شما رودا رو میگرین کنده است تو خانه در بارشات وقتی بارشات میشه اینا زود همون کوالیتی را از دست میده و زود خراب میشه. یعنی که چرا تر میشه؟ به خاطر که یک ٹھیکه‌دار وقتی که ٹھیکه میگیره رود پختگدار او کسته خالص درباره کمیشن فکر مونه
همزو خاطر رو میخواه که کمیشن زیادتر بخوره. وقت کمیشن زیاد خورده بازو چی کار میشه که کوالیتی رود را یا کوالیتی متریال سکسته و کم مونه. اگر قیر در تعداد زیاد به مقدار زیاد استعمال میشد و نفر کسته قیر را مقدارش کم مونه، ریگ را مقدارش کم مونه و ایتا کسته رودا فقط همون تر میشه که از برو لخشو معلوم شونه دیگه. وقتی که بارشات شد دیگه او در زودترین وقت خراب میشه دیگه. اینی او چیز هست او شما باید بلیش غور و خوص کنیم خالیش غور کدوم فایده است از نظر از ما گفتو کنی. باید قوما دوستا کس بلیزی بیشه یک رای حل پیدا کنه و هر کس که رودا را پختمونه چاہے او نماینده هر البیه باشه یا هر علاقه باشه دیگه باید بلیش خوب صحیح چی میشته شونه و ٹیکدارا رو مکم گرفته شونه. وقتی که شما ٹیکه میگیرین صحیح شما فایده خمخورین لیکن همه کوالیتی متریالز خورکسته بهتر کنین تاکه رودا یا امیر که شما پختمونین یک چند در بیچه کم از کم همی 6 سال 7 سال شما که شما حکومت دارین باید همو پوره شونه دیگه. بازی هم کسته دوست آقا ایسا سر شدم ده دکان واس کده دیگه. شکر دواشم شما جوان بخیر. والله رایه میترک شکر توخه والله شکر فضل خدا تیر میشه دیگه زنده باش دیگه. دوستا اینه او چیز هست که باید بلیش گپ زده شونه. ما شما تاریخات تیر شد و تاریخ گواسته که ما شما هیچ وقت سوال بال نکردیم. اگر اگه نفر هم دا کار کرده باز ما تعریفش کردیم. تعریف قطعی اگر ما یکم سوال از اون نفر پرسان کنیم بسیار خوب میشه دیگه. یعنی وقتی که ما سوال پرسان نکردیم باز چی کار میشه خود به خود مو قابلیت از اون نفر کم شده موره یا مو کوالیتی خاصیت های خوبی که ما بین از اون نفر هسته او کم شده موره. دازرگی یک مثال است مگه یک نفر اگر روی درویش تعریف کردی و خود از دست بیرونه. باز ما شما چی کار کنیم باید که از اون نفر سوال پرسان کنیم و تا که از اون نفر سوال شونه بله زو اتفاق گرفته شونه تا که بهتر شده بوره. شما خودتون میگن رودا بسیار کنده شده دیگه دو دیگه بسیار وقتی دیگه ریزا بارش رودا کنده شونه دیگه از که چه کارایش دیگه شما سوچ کن که او چی کار هست دیگه. سوال از ما شما میتونه که نماینده ما رو بهتر کنه. سوال از ما شما میتونه که خوبی بهتری تاریخی یک هوشیار قوم یک بیدار قوم جور کنه دیگه. هر کس که ذمہ دار است ما شما ذمہ داری ماست که از اونا سوال پرسان کنه. اگر سوال پرسان نکردیم بس چی کار میشه که همون نفر که در او ام پی است یا وزیر است یا نماینده از ما شما است اونا بلکه خود بهتر نمونه اونا خود بدتر مونه دیگه. ما شما باید سوال پرسان کنیم تا که سوال پرسان شونه. وقت سوال پرسان شد کارا بهتر میشه معاشره از طرف خوبی موره. سلام علیکم. دیگه کم نزدیک میشیم اون طرف مین رود کرانی که هم تو خودم خبر هستن مین رود کرانی که است مین رود است. یعنی رودی نیو هزار تاون است که مشهور به نام مری کالنی بود ولی از گذشته 10 سال یا 10 سال زیادتر که رود نامش نیو هزار تاون است دیگه. صبح است شاگردا در اون طرف اسکول موره دیگه. روڈم رشکش است هم خاطر ما
رود را کم کم برایشون نشان میدم دوستا را که سه طرف سکون مورد. ماشاءالله کوشش ولم سرسود دایی هوا هم کوشش خودم مزه میده دیگه دوستا کسی در این ما کوشش سودا بهتره. پیشی آصف بیکری رسیدیم دوستا. آصف بیکری ماشاءالله یک بهترین کیگا جور مونه برای روز مادر، روز پدر و همینطور هر برنامه که داشته باشیم. و دویم وقتی که روده را پخته مونه دوستا شما تو خنین آوره و جور نمونه. این تراوا دنچ میشه و همزی خاطر وقتی که آو دنچ شد باز خود به خود همون رود کسته خراب میشه. همون کیر کسته کسره خراب مونه. دوستا اینی مین رود کرانی است که از نیو زاٹاون موبور شده. شما میگردین که از بال تا شیوره مطلب رود خراب شده. این مین رود است. باید مین رود وقتی که بلش کار میشه یا خیر میشه بسیار بهترین کوالیتی استعمال شونه متریالز تا که خراب نشنه. اگر مین رود دزی وضعیت باشه دیگه شما خودگان سوچ کنین که دیگه رودا یه ریزه که جور میشه اونا در کدام کندیشن باشه دیگه. این شما تو میتونین مین رود کرانی است و این طرف نقشه است و این طرف دکانهای پایف و دیگه چیز است دیگه. این مین رود است که دو بارشا خیرت بخیر جوار باش سلامت باش. یعنی مین رود است و این طرف که سرسب کارگرام آیا احساس میشه سرفلکه که ایره دازرگی سرفلکه مگه که دوستا ما اینج بلده کارگر تا که کارگر از اینجا بگرسون سر کار بوره دیگه. یک چیز که بسیار بد است و این است دوستا که در معاشره از ما و شما کارگر طبقه تنخواهش بال نشد. کارگر طبقه همیشه بلیش ظلم شده. از گذشته چندین سال هست که کارگر طبقه که است تنخواهش 900 یا 1000 که بوده تا امروز هم همو 1000 روپیه 900 روپیه است دیگه. کوشش کنیم که کارگرها را یکم تجربه بدیم. همچنین که خودگون مخبر هستم خدمتی شده خدمتی تا بله از موشمون نشده خدمتی بله تمام شده دیگه. کارگر را کم زیادتر خیالش بیلیم این فرض تمام موسته دیگه. بعضی دوستا که هست کارگرها را مقاومه از خود خوره سری کار مبره. اگر ناشناخته باشه اونا را هم سری کار نمبره. این کلانترین مسئله یا کلانترین مشکلی معاشره از شما ایش هم است دیگه. دوستا این رود ابوطالب است. رود ابوطالب هم کسته باز شما میگردین کنده کنده است یا اینی بینه میدان شهدا اینی جای پخته نشده دیگه. اینی پیش که پخته شده دویم مسئلهش ایشی هم است که قومه خودگون چکر پیش دکانه کندن پایف مایف چانه باز دوباره پختم نمونه. یعنی رود ابوطالب یعنی کنده کنده که شما میگردین یه خاطر خود مردم است. خب دوستا شما اجازت میطلبم تا دیگه برنامه را دیگه وقتم خوش خداحافظی تمام شم.